سلام، خوش آمدید میگویم تک تک شما را به پلیلیست لغات سطح ابتدایی زبان انگلیسی. در این پلیلیست قسمی که همه تان میفهمین بالای تمامی لغات پرکاربرد و پر استفاده زبان انگلیسی خواهیم پرداخت و این چهارمین درس از این پلیلیست می باشد. مثل ویدیوهای قبلی در این درس نیز بالای 5 لغت پرکاربرد و ضروری زبان انگلیسی خواهیم پرداخت. پس بالای اسکرین میریم و درس را آغاز میکنیم. 16مین لغت این درس memory می باشد. memory تلفظ می شود. از قسمت parts of speech noun هست و معنیش میشه خاطره. مثالش The memory of my first time in the city will always be the best. The memory of my first time in the city will always be the best. خاطره اولین باری که در آن شهر بودم همیشه بهترین خواهد بود. ترجمه کلمه و کلمه The memory of خاطره The memory of خاطره My first time همیشه یک جای My first time اولین بارم in در The city شهر will خواهد always همیشه be بود the best بهترین The memory of خاطره my first time اولین بارم in در the city شهر will خواهد always همیشه be بود the best بهترین 17مین لغت proper هست. proper تلفظ می شود و از قسمت parts of speech a d j adjective می باشد. ترجمهش هست مناسب و یا هم درست. مثالش It is not proper to throw your garbage on the road. It is not proper to throw your garbage on the road. انداختن زباله هایت در جاده کار درست نیست. It is not نیست ترجمه کلمه و کلمش It is not نیست proper مناسب proper مناسب to throw تا بیاندازید your garbage آشغالتان را on در the road جاده 18مین لغت scan هست. scan تلفظ می شود و از قسمت parts of speech verb هست. ترجمهش می شود بررسی کردن و یا هم نگاه کردن. مثالش You must scan each person closely. You must scan each person closely. ترجمهش شما باید هر فرد را به دقت بررسی کنید. You شما must باید scan بررسی کنید each person هر فرد را closely به دقت. 19مین لغت section می باشد. section تلفظ می شود و از قسمت parts of speech noun هست. ترجمهش بخش و یا هم قسمت می باشد. مثالش The green section of the graph is the most important part. The green section of the graph is the most important part. ترجمهش بخش سبز آن گراف مهمترین قسمتش است. ترجمه کلمه و کلمه The green section of بخش سبز The graph is است the most important مهمترین part بخش. و لغت اخیر لغت 20م surface تلفظ می شود و از قسمت parts of speech noun هست. معنیش سطح می باشد. مثالش The surface of the moon is very rough. The surface of the moon is very rough. ترجمهش سطح ماه خیلی ناهموار هست. ترجمه کلمه و کلمه The surface of سطح The moon ماه is as very rough بسیار ناهموار.